و چیزی که اینجا حتما باید ذکر کرد عزیزان، گفتیم زبان مردم رو ما داشته نمیتوانیم. در حق پروردگارشان هرچی میگویند، در حق پیامبرانشان گفته بودند، در حق هر کسی که گفتم حتی معصوم مثل پیامبر بیگناه باشد هم مردم سخن کردن. ولی یک چیز رو ما میتوانیم درباره خودمون بکنیم، اون هم میتوانیم تا حد سخنهای مردم رو نادیده گیریم، تا حد نادیده گیریم. اینجا عزیزان پیش از همه باید بدانیم که زمان ما قبول کردیم که ما دهان مردم رو پوشیده نمیتوانیم. در این وقت ما باید یقین بکنیم که دهان مردم اگر گشاده هست به ما هیچ آسیبی نمیرساند. برای اون که ترس از سخن مردم بعضا در قلب ما اینقدر بزرگ می شود که جای ترس از الله رو می گیرد و ما به خاطر ترس از مردم از حق خود می گذاریم و به خاطر ترس از مردم بعضا طرفدار ظالم می شویم. به خاطر ترس از مردم بعضا حیات خود را سیاه می کنیم. چقدر کارهای هست، چقدر پیشروی های هست، چقدر عمل های هست که ما مردم چی میگویند یا دیگران نکردن چرا من کنم، اگر من کنم خویشاوندانم چی میگویند گویان، ما آنها رو از دست دادیم. اما وقتی از دنیا می رویم یا وقتی مشکلی سر ما می آید، کجا هستن همان مردمی که دست ما رو بگیرن؟ یعنی مؤمن باید در قلبش ترس از پروردگار را بالاتر از ترس مردم بکند که الله میگوید والله احق ان تخشى، الله اولاتر است که از او بترسید. یعنی از ترس مردم کار نکنید، هر چیزی میکنید برای از ترس پروردگار بکنید. اگر مشکلی سر شما آمد، گرفتار بلای شدید، آن مردم به شما کمک نمی کنند، آن مردم به شما شفاعت نمی کنند. تاریخ همیشه شاهد است که چقدر انسانها را مردم به حالش رها کردن وقتی او به مشکلی گرفتار است. پس اولین راهی که ما با آن می توانیم از این زندان نجات شویم و بگوییم من از گفته مردم نمی ترسم، اینکه در قلب خود ترس الله را، آن ربوبیت پروردگار را از ترس مردم بزرگتر کنید. مبادای ترس از مردم مثل بوت در قلب ما جای نگیرد که ما هر چیزی که ترسی که داریم این مردم باشد و این فلانی باشد و این اطرافیان باشد. هر چیزی که الله از آن راضی هست، میدانید شما در حق هستید، نباید به خاطر مردم یک ذره از آن تنازل کنیم. همان روزی که به خاطر مردم از حق خود گذشت کردیم، دیگر زیر پا شدن ما شروع می شود، چون ما ترس از مردم را در قلب خود بالاتر از ترس الله قرار دادیم.